سلام، حالتون چطوره؟ من هادی هستم و خوش اومدید به پنجمین آموزش از سری آموزش‌های لایتروم موبایل. تو این آموزش این افکت خفن رو با هم آموزش می‌بینیم که کاربردش بیشتر برای عکس‌هایی است که با تم دریا و ساحل گرفته میشن. اگه از این سبک آموزش‌ها خوشتون میاد خیلی خوشحال میشم که کانالمو سابسکرایب کنید و اون زنگولش رو فعال کنید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید. خب بریم سراغ آموزشمون. خب تو این قسمت قبل و بعد رو مشاهده میکنید. تو این قسمت ما این تنظیمات رو کپی میکنیم، وارد عکس بعدی میشیم، این تنظیمات رو روی این عکس و این عکس اعمال میکنیم و خب در اینجا قبل و بعد رو مشاهده میکنیم. اگه از این سبک آموزش‌ها خوشتون میاد خیلی خوشحال میشم که کانالمو سابسکرایب کنید و اون زنگولش رو فشار بدید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.